You look so Yes. good. So big. گیریم مدت میشه که اینجا است. حالا ما خودمون تو زیاد دیر نمیشه که تقریبا چیزی کم 4 سال دیگه همین 4 سال که همین بودین هر سالش هم دین یا نه این سال اولش هم دین Ay, perfecto. یعنی شادش فقط فرده از موریه دیگه زیادتر شباهت به همه مردم تاجیکستانی از مردن دیگه امیدوارم جور صحتمند باشین هر گوشه از دنیا هستین دوستای عزیز خوش آمدین دوباره به یک ویدیو دیگه از ما دوستا قسم انگلیسی مو کمک عجله داریم بس باشه ما هر روز عجله داریم کل برای ما روز عجله است آره دیگه خیلی امروز هم دبلیش دیگه دوستا امروز هم دید سیتی به خاطر که این روز کسته یک جشن استقلال استرالیا یا امروز روز فرهنگی دیگه حتما سلام علیکم نزدیک شماری چیز گپ امروز سلام دوستای عزیز خوش آمدید در یک ویدیو دیگه از ما دیگه میخوام خوش نیم مدت ایدای امروز کسته دستی امروز استرالیا دیگه از خاطر که استمون دیده اینجی کلگی از همین مهاجرای که کشورده اینجا جمع شدیم کلگی مایا دیگه بریم سالیم نشان میدیم که چند رقم کلچر و چند رقم مردم و چند رقم رسم رواج در اینجا امروز است دوستا این یک گروه چینیزی منظریم این چونکی این دوباره اینی گسته چینیزی ها نه اینی کدامه اینیش بچم کجاییه؟ کجاییه؟ اوکراین اوکراین؟ واو چقدر لباس های مقبول داره یا هلو یا اوکراین جنگ هسته چقدر so beautiful hello you look so yes so good lovely Afghanistan and you? Ukraine. Yeah, Ukraine. You guys look stunning. your dresses look so good and here South Australia ini Sham kasa Australiana hello I think so Australian good perfect sorry آره منظرم نه؟ West Beach and West Beach Surf Life Saving Club in Australia سکال داره؟ نه وبیم سکول نداره دیسکول خطاولش نی کار میشه داشته؟ سرک سارا نداره؟ چه هست سیتی استرالیا ایش هم مربوط استرالیایه عزیز که در اون قد چای میخورم تو واسده بده
goodness. Afghanistan zindabad. Oh my goodness. Oh my goodness. City of Adelaide, Cape Town. ای شیده که ما خبرم داشت دختر ما رفتی خیلی مزدور بوده شده اینا راه سیکی شد بگرده نه؟ اونجا سیکی ما باشه خیلی فرجه میشتن دیگه اونجا که نمگه باشه شد افغانی ها اونجا باشه ادا بدنه افغان قبل خود باشه؟ اینجا گرشم بریم دوستا ما خنجقه اینجا گشتیم این خم بریم دیگه واقعا اینجا موی دیدی افغانی خیلی کم بوده نه بود 4 نفر با خدا اون دیدین در تصویر 4 دانه 3-4 دانه بچه بوده دیگه واقعا کم دلم غریب شد بخیر این خم مایوس شدم چرا آدی پیش بوده خیلی پررنگ بوده این سال بسیار کم رنگه دیگه میتو سوری دیگه اکیما برای خنجر زوگر شنیده میدو مجبوره که ما چیزی پورا کنیم نفر آره دیگه نه از من نتی شرکه خاطر میخوایم که ویدیو بگیریم دیگه نه وقتی تو اونجا بری بس اون ویدیو بسازیم حالا دوستا اگر موضوع ویدیو گرفتن نم بوده ما رفتیم اونجا گرم شدی حالا ما اشتراک نکنیم اگر کی من شرکت نکنم شرکت نکنم کی شرکت کنه باز تغییر باید میگه از خود آغاز آره یالا باید از خود بشه یعنی بر چیست موبایل جوش کش ماهیه اینجا ماهیه کش ماهیه کش فستیوالا یا زر کنتری دخم نه میش بلیس هر شقدر جبرنا چه نزدیکی بس میگین بسیار شلوغ است هر کنتری هم ده ما خبر نیم اما گروه افغانی از مود کجاست این یک دونه چند دونه اینجاست مقصد beautiful community groups who have come together tonight in this space to celebrate. اوکراین دوستا اینا اوکراین هست چه قسم شکلات خوب میشه خبر من چیز میشه نه تاجیکستانی ها تاجیکا چقدر مقبولن برو خزوت دوستان سلام مجدد ما هم دم امرایی اوکراین ساکن لباس از چقدر مقبوله ما برش نشون بدیم اینی چادرش فقط پرده از مو وریه دیگه زیادتر شباهت به مردم تاجیکستانی از مدرن دیگه خیلی مقبوله نانای اسپیشال چیه منظریم خیلی مقبوله دیگه دوستان دم قنجره از خیلی خوش آمده از خاطر ما قنجره از یک عکس بگیریم یک ویدیو بگیریم دیگه دوستان حال که چقدر مقبوله اینا کم پس بلوله ما هم قد یک نفرش پیدا کنیم گپ دیم ها اوکی دیگه سلام علیکم خوبین جان چجوره بخیرین زنده باشین شما خوبین سلام دیگه قد از مون گپ میزنیم آره چرا دیگه اول کست لباسم خیلی خوب شه حاضرگی مزدوروش کردی امیر گفتیم بیا قشم گپ دی دیگه زنده باشین دیگه امروز به نظر چیز گپ همین چی شما میدین
والا مو در مناسبت 26 جنوری که استرالیا است ما به خاطر از اینجا جمع شد داریم. چه قسمت دیگه امی چه قسمت وقت میشه شما دیگه کشور زندگی نین چه قسمت مدت میشه که اینجا هستین؟ والا ما خود زیاد دیر نمیشه که تقریبا همی چیزی کم 4 سال میشه. 4 سال میشه. اوکی. دیگه همی 4 سال که همی بودین هر سال شم دین یا نه این سال اول شم یکم دین دی استرالیا؟ تقریبا هر سال هم دام. همی پرید که ما همیشه شریک بودیم. همیشه دیگه خلاصه همی 26 جنوری همیشه هم دیم. دایی جشن استقلال که است در نام استرالیا یاد میشه نه؟ دایی چی رقم هر مردم میاد یا نه میتونه چیز مخصوص بخشی یک رقم مردم یا نه هر کس میتونه در این روز بیاد؟ آره هر کس میتونه و تا که ما اطلاعات دارم که بیش از 100 دانه کلچر بیش از 100 دانه ثقافت دنیا که در این کشور زندگی مونه خصوصا در این شهر اونا در اینجا شرکت دارن و در استرالیان پرید دیگه که شما دیدین اونجا شما شاید مشاهده کرده باشین که خیلی مردم از فرهنگ‌های مختلف که در اینجا شمولیت مونه و در این پریدی که در این روز که گرفته میشه در اونجا اونا هستن دیگه. نه من واقعا ما گوش منم از رقم مردمه مخصوص بخش یک مردم نیه بخاطر که کشور اصلی از مردم ابوریجینال بوده اما بعد از که رقم مردم هم مثل از قبیل از مو مردم و از افغانستان هم دیگه مردم خیلی زیاده زاد در کس را اینا قبول کرده داغوش باز کلگی یک رقم دمی اشتراک نه ده حق مساوی یک همه حق مناسبش یک رقمه دیگه اینا شما چه فکر کنین ما وش منم سایل منم فکر کنم از سالای دیگه داخل کم رنگ شده کم رنگ بخاطر از این شده چون بعضیا کس بله این روز اعتراض داره که این روز یک کشتار عمومی مردم ابوریجینال استرالیا آغاز شده بود بخاطر از اینکه بعضیا از بایکوت کردن دیگه بعضیا میخواد که باید دیگه روز دیگه گرفتار شن استرالیا دیگه نه ولی در کل هر کس نظرش که متفاوت بسیار زیاد احترام میلی در مردم بومی از جای واقعا که اونا خیلی چیزی خوب نداشته بوده گذشته خوب نه دیگه ما قدروا هستیم و هر زمان که یه روز را کستشین کرد باز مو آره قدر رقم مردم شده می کشور زندگی نه در روزی که مثلا بلده اونا دردناک بوده مو درد شریکی بلده کسایی که در این روز خوشی داشتن و خودش خوشی شریکی بله چون فکر نکنم که درد ابوریجینال را که از هزاران مردم که کسی بیشتر احساس کنن ما درد از نار احساس می‌کنیم چون می چیز را که ما کشیدیم ولی هنوزم جریان داره هنوزم جریان داره هنوز متاسفانه جریان داره هنوزم ما افغان‌ها در هر جایی هستیم ما خودگو نمی‌جیم اما واقعا روح مو امور فکر مو تمام جسمان کس نارامه بله کشور سیف است اما روحیتا نارام نی آره یا این رقم است ما با مدت روزی که کشور از ما مثل کشور بریش نه دیگه همگی می تو آزادانه باید شرکت کنه هم دیگر رو بپذیریم با مدت روز دیگه واقعا آزادی بسیار خوب چیزه واقعا اجام باشه ما نمیشه فرصت نگم داور باش منو نام رحمت الله داری رحمت الله داری نام برادرز مکسر رحمت الله داری بده کدام فامیلشون کلشون در این زندگی نه تنها خودت آره تمام فامیل ما میشه فامیلی تمام ما میشه خیلی خوش شدم تشکر دیگه از گپ زدن شما واقعا دیگه تشکر زنده باشین سوال خوب ده ما لباسا کسته در مراسم نکاح کسته جور کرده بودم در پاکستان دیگه یه از اونجا بردم خط کنم خوبه تشکر زنده باشین ما گفتیم یعنی چه قصه خوبه که در کلچر از مو بخوره کالا نه واقعا اگر خم مثلا تو مثلا افغانی خوش نی دو کالایشی تو خیلی دورم باشه چیم تو بخوره دو نفر گنی افغانی از یا زیاد روزن خوش شدیم قطع گپ زدیم یا وقتی خوش تا می سالمنی تفریح رقم از خط فامیل تو وقت خوش میخوایم دیگه تشکر باشین خیلی شما تشکر لباسای شما بسیار قشنگ است زنده باشین شما ما استهدیل کسته شما رو اپریشیت می‌کنم که یک کارمونین کسته و ان شاء الله همیشه خوشحال و سربلند باشین زنده باشین تشکر Lord Mayor of Adelaide, Dr. Jane Lomax-Smith is here. I welcome members of our First Nations Open Circle group, Mr. Peter Sokas, Chair, and board members, and Mrs. Jan Shawley. She is the Chief Executive Officer of the Australia Day Council, South Australia. Council mayors join us, sponsors, and just as importantly, all of you, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome. What a night we have.
Now, of course, something like this cannot happen without incredible partnerships. So I do want to thank the City of Adelaide, SA Power Networks, Billy's Family Bakery, Epson, Sarah Constructions Proprietary Limited, pH8 Natural Alkaline Water as well. And this event is assisted by the Australian Government through the National Australia Day Council and supported by the Government of South Australia. Now I would like to welcome... Good evening, ladies and gentlemen, to the Honourable Francis Adamson AC, the Governor of South Australia, to my parliamentary colleagues Zoe Beddison and Jing Lee, representing the Leader of the Opposition, to the Lord Mayor, Jane Lomax Smith, but most importantly, to each and every one of you, proud Australians, committed South Australians. This morning, I feel so privileged to be able to bear witness to an extraordinary and powerful moment right where we gather now, as we had the morning ceremony that the Australia Day Council has been putting together now for some years. Australia Day is an opportunity to reflect on who we are as a country, who we are as a people, and what we're collectively committed towards achieving. And I think it is important to acknowledge that most of us, relatively, no matter how far back our family goes, we are all newcomers. There is an ancient culture here that calls this land home, the longest living culture that has ever existed in the history of the world, the Indigenous culture. And I would like to pay my respects not just to the Kaurna people, but Indigenous people around this great land that call this country home, for which we should be so grateful for them sharing it with us. When we think about that Australian story, there's also an undeniable truth that we do things unlike any others anywhere else in the world. There is no example of a truly multicultural... We're not gonna live Good evening, respected distinguished guests, dignitaries, ladies and gentlemen. Happy Australia Day. Australia Day is an opportunity to celebrate our success as a diverse and multicultural nation and reflect on what it means to be an Australian. I am Fahima Ahmadi, an Afghan girl who left a house, a family, and a life back in her country and fled to Australia all alone to save her life in September 2021. After the country fell to Taliban's control. I was guilty because of choosing to work as an interpreter with Australian and American coalition forces back in Afghanistan. I was guilty because I did not accept the way of life which is forced upon women of my country in Afghanistan. I was guilty because I did not give up on my dreams and my basic human rights. Today, women are deprived of their basic human rights to study, work, and be a part of society in Afghanistan.
and they have been completely erased from society. They are not allowed to go to school, to work, or even step outside of the house alone without a male companion. I have challenged and worked to change this narrative throughout my life. I am also a Hazara, a minority ethnic group that is persecuted over the decades in Afghanistan for their ethnicity and beliefs. I am currently working with MEXA MRC as a community liaison officer, helping a new arrival refugees with settlement and culture services. امروز روز استرالیا دی یا روز استرالیا دیگه، مثلا امروز روز است که استقلال میگیره. ما امروز هم دی همراه حتما در اینجا بسیار فرهنگای عجیب غریب رو دیدیم و ما مثل ما و ما چه سلام که امور رواج خودمون کلچر آره امور پوشیدیم هم دی اینجا دیگه. مردم از مورم خوش کده دیگه، ولی ما از دیگه رو زیادتر خوش کدیم. مثلا خیلی قشنگ بود نه؟ آره عزیزان، برقم که محبوبه گفتن امروز که بود روزی استرالیا بود دیگه. منظور روزی چیه که استقلال امروز گرفتن دیگه. امروز کلگی میج جمع شده موم هم ده دیگه. خودگون شم دمود قبل ویوشن که بیرو بارش شخصیاته کلگی هم ده میجی واقعا خیلی خوب تایم تیر شد. مگم داولش موم ده که کم گرمی بوده این حال خیلی خوب بیدار شده، خیلی خوب شه جای همگی که نمده خالی دیگه. دوستا شاید سوال کنید که امروز اگه استرالیا دیش مو چه رقم لباسا پوشیدین؟ به خاطر که امروز کسته سراسر جهان که هر کس که اینجا مهاجره هر کس لباسای مخصوص از خودن پوشیده، اما فرهنگای خودن خورده، بعضی غذاهای حتی آورده. ما در ویدیو بلدشون میلم و چیزا هر کس هم رقم لباسای خود پوشیده نه. موم دیگه در موم مناسبت لباس هزارگی خودن پوشیده، لباس افغانی خودن پوشیده دیگه. هر کس هم کلچر از خودگون خورد رواج داره، چیز قبیل غذایا چیز کلاه تو گیرو چیز خود حافظ دیگه شروع شده. دوستای عزیز دیگه ما بخره موری طرف خانه دیگه. ما اینجا گشتیم، خیلی فرهنگای عجیب غریب دیدیم، خیلی قشنگ چیزا دیدیم دیگه. شما در ویدیو دیدین دیگه انشالله که از ویدیو خوشم باید. تا ویدیو بعدی دیگه دوستای عزیز شما رو در خدای یگانه میسپارم. در خدای پامان حتما.
دیگه عزیزای دیل این رقمی که محبوبه گفته مو خیلی جای گشتیم خوب واسه سعی کردیم تا اندازه یک سیل بود مو سیل کردیم دیگه اینال من داشتین ششته دیگه استا رئیس نیبوری خانه دیگه روزم تقریبا شو میشه دیگه عزیزای دیل تا دیگه ویدیو را که بازم مو در خدمت شما حاضر میشی همگیشم را در خدای یکتا میسپاریم دیگه وقتشون خوش روز خوش خداحافظ